شخص مایب میشده دیگه باور کرد محتاجی که یک است که فقط دیدار خویش دوار نمیرسه. یگان اویله برپا کنیم که مثال در زندگی تا آخرین عمر دستگیر باشه. لذت پدر مادر در زندگی کم دیدگی. یا درخواست از شما دارم اگر امکانات باشه بگم. محمد علی سرودای نهر داره در دل خودم سبک میکنه. گفتم که هیچ حقوق من ندارم که همین خواهشی همین برادرها رو به جان نبیارم. محتاج اکا و دادر و اپا و خواهر نشوند که بعد سر پدر مادر که اون مایبی که در خانه عذاب میکشه. نمایم خدمتی خلق و وطن را همیشه من زیوی دانم پدر جان. وقتی در شرکت فابریلی کار میکنی الان خیلی طور سر پول میریزه با شرطی که مهنت کنی. دگانم گفت که کار نکنی فریبای ماشینیکیه، فلانی گفت که کار نکنی که پول یافتگی تا میرای محصولات میخری، فلانی گفت که فریب خوردم قرضدار شدم. اگر که به این گپا دادن نشوی کار کنی رنگی ما انا میخواد پول به دست میاری. رقم میمونم یک جایه بیاین کار میکنیم، ما شما را دستگیری میکنم. میگویند زندگی را آرزو شیرین نمود و یکی از آرزوهای بزرگترین هر یک انسان خوشبختی عائلوی و سرجمی اوست. وقتی که شخص مایب میشده دیگه باور کرد محتاجی که یک است چخیل بود یک پلاچوی بچه آب بچه که شگر میکنیم. مثال ما هم اگر لحظت پدر مادرم دیدم یکی او طری که میخواستم که همراهشون باشیم یا جویه کم دیدم. طلبشار نشایدین عامل باعث شد که او از سال 2014 هم در خانه پیرانسالان و میوبان ده هیبتاش شهر ترسونزاده زندگی میکند. این جوانی 25 ساله را در قطار کهنسالان دیدن به شبهه شخص به فکر و اندیشه ها فرو می رود که زندگی چقدر راهی پرپیچ و تابی دارد و کس پیش تقدیر جز تسلیم شدن دیگر چاره ندارد. وقتی که انسان مایوب شد دیگه نه پدر نه مادر نه اکر نه دادر نه خواهر نه برادر همه سراینده میگه عمرم با پیر آمده است خارم مکن در پیش دوست و دشمن زارم مکن. وقتی که در یکم جای پیشپایی خوری یا در زندگیم در یکم شکست زدی پدر نمیگی راستی که یکم مادر میگی واه اوچا جان میگی واه اوچا جان گفته اول مادر ندا میکنی. باید همه مادری هم کمتر انصاف کده بیان باید فرزندشان خبر گیرن یک کمتر میری مادری خودشون نشون تین خبری فرزندشون که اونها هم در اینجا دلشکستگی ویشون برای نرسیدن مهر و محبت والدین بسیارتر. وقتی که همه دوست میگن که ای خویش نزدیک ده بیگانه بهتر هست. یک برادر هست که حمزه جان بسیار شخص مهربان است، طرف سویسید زندگی میکنم آمده خبر رو میگیرم آمده میگیرم میبرم. ایامون شخص هم کمی ندارم که خودم که اکا ندارم مثل اپا ندارم نمیگم که من به اکایم یا به اپایم مثل برادر وری یاردم هم میرسونه کمک هم میرسونه. باید گفت که طلبشاه زاده ناحیه فرخار است. در ایام 13 سالگی پدر و مادرش از هم جدا می شوند و هر دو عائله نو برپا می کنند و حالا پدر صاحب 4 دختر و مادر صاحب 1 پسر می باشد. اما طلبشاه معلول را به حال خود گذاشتند. طلبشاه خردسال دست به دست کلان می شود. یک مدت در خانه پدر و مدت در خانه مادر و گاه در خانه عمه‌اش عمر بر سر می برد. میوه شیرین ترین فرزند پدر میگن که من هر گونه میرم یا صبحانه که بطفا خواهچه میده که من دخترچه هستم
اکجان میگه ما شما رو یاد کرده آمده ما رو یه خبر بگی خیلی میرم خودم میرم خبر گیره زنگ میزنن مثلا مادرم که بچم بیامد خبر گیره میگم مادر شرایط نداری نه یا یکی من مهری مادر در یک چیزی تمکه فرادم در ینگم زنی امکی رحمت به همون کس که چقدر مهربان است برای من 13 سالگی من در پدر مادرم داشتم خیلی عذاب پیاده هم کشیدم مثال عذاب چی هم کشیدم عده طرف یکی ینگم قطعی امکی هر گونه خونه امکی میرم نمیگم که مثال همه مده امکی های مثل پدر خودم ینگم مثل مادرم چقدر برای ما غمخوره چقدر مهربانی میکنه میگه بچم من تر قطار فرزندان میدونم مثال میگه اگر من شرایط میداشتم میگه من تر خودم نگاه میکنم لیکن من خودم نخواستم ما افتادم انشالله با امر خدا خودم با پای روان بخیزم خودم یکون جور نیت همه اکجون که یکون اویله خوب برپا کنم مثال آینده فرزندانشون که آینده مرا فرزندان نگاه کنم لذت پدر مادر در زندگی کم دیدگی لذت پدر مادر چه بگم وقتی که انسان به دنیا میاد فقط در نوازش پدر مادر باید باشه نه که اگر نمیدانم سبب زندگی پدر مادرم وقتی من خوب بودم در دست پیادرم مثال عذاب هم کشیدم گپ حقش در دست مویندرم مثال نه که مویندرم چی نمیکرد سرزنش نمیکرد چی نمیکرد حرمت در خودم بود پدرم میگفت پدرم من وقتی که مادرم قطعی چیدا میشود مادرم من رو گرفته میبره قطعش نه که من نخواستم زندگی پدرم مادرم ویران شود مثال حیاتم ویران شود نمیخوام دیگه که مثال زندگی یک کس ویران شد یگون چی دیله هم ندارم یگون مثال چی هم ندارم هم ماشون نگاهبینشون خوبه مثال رو برا هستن کارگروش هستن مهربان خوبه مثال همدردی خود من میبینم دردی خود من فراموش میکنم مثال من همدردم من مثال مایبم نمیگم من مایبم میگم همه سالمیم بسیار شخصا را میبینم میارن همه جوانان همه برادران خوش همه یکی مثال ما مایبیم ما همدردیم میارن پدر مادر در همه جا میمونن یک بود از احوال میاد با خبر نمیشن برای میبینم هر گونه صحبت میشن که سال بابی اکی خیلی چون میکنه زیق میشه خیلی میبینیشون سال علم میکنن گریم یکون کمبودی نداره همش خوبه یکی فقط دیدار خش دوار نمیرسه شخصی که مثل آمده یه بار خبر گیره میگوید درد همدرد را تنها همدرد احساس میکند. همینطور طلبشا با کمک اطرافیان خانه‌دار میشود و مدتی در خانه نزدیکان زندگی میکند. میگوید با همسرم زندگی خوب داشتم چون اون نیز معیوب بود. درد همدیگر را احساس میکردیم ولی نمیخواستم که باری وزنین خانواده کسی باشیم و به خلاصه آمدیم که به این مکان آییم. 2014 اویلادور شدم وقتی اویلم هم عربچه مایبی بود عربچه مایبی بودم خیلی خواستم اویلم قد اویلادور شدم خونه پدر مامان شرایط چون نبود مادرم رفتم شرایط در خونه مادرم همگی یک هفته بگیم زندگی کردم شرایط هم نبود خیلی که ممکن یکون سبب شد یکون شرایط شد دیگه دیدیم که شرایط دو مایب در یک خونه بعد با یاردم یزنم بابا نظر جان قطعی امام بسیار خداوند همه قمینه دارم و که چقدر برای ما غمخوری کرد پدر مادرم هم کرد اینکه از سبب که شرایط نبود یا چی که خودم که نمیدونم با بسیار خانگی ها گفتن که تی یک اوله برپا که همه اوله تخته نگاه کنه یکی ما سال از سبب نازبینی بود یا همون اوله من نازیدم من گفتم نه من میخوام که قطعا شخص اوله دار شم
مثال اویلا برپا کنیم تا وقت زنده ایم قطیم باشه. خیلی که نصیب تازه نبود خونه امام به فرزندم فرزند نداره قطعی یازدم گفت که همشون ما تو را فرزند قبول میکنیم. آمده در جای ما زندگی که خیلی رفتیم با یاردم امام مدت 6 ماه در اونجا زندگی کردم. خیلی دیدم به حد آدم معیوب در زندگی و خود کلدم آدم معیوب در رابطه معیوبی عذاب کشیدیم. بعد امام خونگی گفتم که من میخوام که یگان جایی برم که چون میکنم من نگاه میکنم نه سال همسایه اصلا نگاه نگفتم خودم خواهش خودم. فکر طلبشو هم درست که اون کس بیمار مثال که خیلی سلامتیش نازنه اون کس میگد که من در وقتی که یگان دختری سالم و من اویلادور شده من خوشبخت کردن نمیتونه مثال باشد یگان دختری که مثل خودش برجامانده باشد و همدیگرشون فهمن و درد همدیگرشون ده همدیگرشون تسلی داده و زندگیشون پیش برن. طلب شده من چنین دختر میخوام. با قبل گویا به زندگی خوشی آنها چشم بد رسید که اویله‌اش یک و یک باره خواهش جدا شدن را نمود و این حالت برای طلبشو بر عوض معیوب بودن و یا دیگر مشقت و نابرابری های روزگار تعیین نموده‌اش با ضربه دیگری در حیاتش ضم کرد. قطعی اویلم در اینجا اینا که 10 سال 8 ماه شد زندگی برپا کردم. اگه نصیب تقدیر الهی بوده نکی اوزی که نیست اویلم نیست اویلم جدا شدم نمیدونم با کدام سبب اگه باید نخواست وقتی که من اعصابی همین دولت اعصابی همین کارخانه طرف امید دامگیری بودم چی هم دامگیری نکی وقتی که اویلم از زن زدم گفت که بیا گفت طلب شو گفت من دیگه زندگی نمیکنم. گفتم با کدام سبب؟ گفت نمیکنم زندگی. گفت خیلی گفتم مایلش آمدم نخواست زندگی کردن رفت. با اویلش همینجا زندگی میکردن زندگی نغز و شیرین داشتن بین اینها چی گپ شد خودش میدونن راست گپ ده چی بی حرمتی از طرف مهینه شد یا از سخن از طرف طلبشو شد راست گپ وقت طلبشو در امید بود چی گپ شد همونجا آمدن و در یک لحظه یک ساعت هم نگذشت جنگ و جدالشون که مجبور کردن طلبشو که جواب ما رو دیو خیلی در اینجا کارمنداری ما بسیاری شاهد بودیم نصیحت کردن روبرومون هم بودن بسیاری بودن نصیحت کردن یکی مهینه ایرهش نگشت با یک گپ ایستادن که من نمیخوام دیگه قطعی کس اویله برپا کردن یا زندگی دوام دادن جدا میشم گفته ایستاد. همین پدر مادران همین درخواست من خوش من همین که در زندگی فرزند دخالت نکنن. وقتی که دختر با شوهر میتونه من خودم شخصا من خودم خوشم میروند یا دختر خبر گیریم یا یگون در پدر که قنه نکی مادر در لذت زندگی فرزند میتر آمده برای که نمیگه که بچم تو چی کاملی داری چیکو کردی برای چی اومدی نمیگه فقط دشمن میکنن اقران میکنن زندگی فرزنداشون رو جدا میکنن. هم پدر مادران خوش میگه که وقتی که دختر با شوهر داد باید زندگی رو مستقیم بقپاش که مثلا در زندگی پگه وقتی که انسان از خونه شوهر برآمد او قدری که پیش داشت دیگه او قدر نداره در پدر مادر. درخواست میگه که از پدر مادران همه که خواهش اگر مرا بشنوند اگر مرا شنویده باشن همه که خواهش دارم که اویله برپا کنن فقط برای فرزندشون دعای نیک بکنن که خداوند زندگیشون را آباد بداره آباد کنن که مثل پگه در زندگی عذاب نکشه. همه این رنجوری و خستگی را پسی سر نمودن برای طلبشوی جوان گران بود، اما روزی فرا رسید که در حیاتش انتظاری میکشید.
او 25 سال تنها در عرابچه میوبی بود. خودی همین سال بعد طبابتی کوتاه مدت با عصا بغل را می رود و شادیش حد و کنار ندارد. گویا غم 25 سالش با یک قدم گذاشتن به پایان رسید. ای خسندی ما با وکی رکه فرشون گرستم برای که در 25 سال من راه نمیگشت. سو رفت خونه اولاد خونگی خسنجدن که ما باور نمیکنیم که تر اگر نشده. ما باور نداریم که چیز در 25 سال افتم مدرساتی نکی راه گشتم نمی یکون خم در دیگه در دلم ندارم. آزاد خم حس میکنم در یکون اوله برپا کنیم که مثال در زندگی تا آخرین عمر دستگیر باشه. نکی یک چیز که جان حیران میشم وقتی که انسان زندگی برپا میکنه اکثرا زندگی را میگن به قدرش رسیدن باید آدمیزاد باید بفهمه. یکی وقتی من زندگی جدا شدم زندگی را جدا شدم بسیار مشکله برای از زندگی جدا شدن از زندگی برآمدن. من ایولم یکم چی نبود آرزو یک درخواست از شما دارم اگر امکانات باشه بگم. همه سرونده را به حد دوست می‌دارم. محمد علی سرودای نهت دارن هر گونه هم را گوش میکنیم که در دل خما سبک میکنیم. هم را اگر بشه که فراجان همه یک بار قدم با بخورم. همون شخص هم خواهم ببینم این نزدیک هم سرود بچه هم برای سرودای اون کس هم گوش میکنم در دل ما سبک میشه. بسیارتر سرودای تری علام‌آور بسیار گوش میکند. بسیار دیست میمونه وقتی میداره در تلویزیون موندگی یا که مثلا من حاضر برآمدگی من می رادیوهای دستی مثلا درباره من پدر و مادر بسیار سرودای غمزه یا درباره مثلا من می عشق محبت خیلی بسیار گوش میکند. راست دیگه حالت میبینید که هم بچه با یک میبینی راست دیگه دلت یا شکسته وارد میشد که گردنش کج یا مایوس وقتی هم سرود گوش میکند حس میکنی که هم بچه چی درد چی علمی در دل دارد وقتی هم سرود گوش کردنش به. خواهش این جوان امکاناتش محدود ما را وادار ساخت که با هنرمند شایسته تاجیکستان محمد علی ایوبی در تماس شویم و درخواست او را با این هنرمندی پسندیده‌اش رسانیم. قبل از تماس گرفتن باوری داشتیم که خواهش طلبشار رد نخواهد شد. همین طور هم شد. خداوندا به حق نام فرقان به حد خسنجدم. سلامت باشی. سلامت. کدوم سرودای نختی فلکی ما بسیار شما رو گوش میکنیم و گوش میکنیم گویا که درد دل خودم سبک میشه. آفرین. ما حضور رحمت باشیم که همین سخنمون را رد نکردن آمدن هزار بار میندار. سلامت باشی. ما راست که وقتی که زنگ زدن من گفتم که هیچ حقوق من ندارم که انا همین خواهشی همین برادرها رو به جان نبیارم. سلامت. برای همین انا شما هیچ وقت رو افتادن نباشید، اشکستن نباشید. ان شاء الله ما در بر شما هستیم. ان شاء الله. ما شگانه تیمی امونه شگانه سرور دولت میکنیم. بله. پدر ملت، بله. پدر غمخوار. بله. ما از هیچی کم نیستیم نکی. آفرین. فقط میگن مهر دوستان، مهر رفیقان. سلامت باشی. سلامت. نکی شما را دیدم حس کردم که سلامت باشی. یک چیز خرسنده در دلم دارم. سلامت باشی. برای ما سرودای همه شخصان حافظ را همش گوش میکنم و شما هم گوش میکنم نه بحثتون فرقتون. زنده باشی. سلامت باشی. ما کوشش میکنیم که باز یکم وقت ان شاء الله با یک گروه کلان کنسرتی بیم خدمت همه جامعه را بجو. امروز که یک بار هم خیلی یک بار از دعوت کردم راست گفت ان شاء الله خدمت شما را میکنم حاضرم. لیکن من باور دارم که همین سالهای نزدیک هفته‌های نزدیک ماه‌های نزدیک اومده با همین چی میگن با همه اهل همین چی میگن همین توابتگاه شما با شنوندگان شما البته اواخری میکنیم صحبت میکنیم اطرافی همه پهلوهای زندگی سرود میخونیم رقص بازی تشکیل میکنیم ان شاء الله.
شانسیت باشید. شما خوشبخت باشید. چقدر که تکرار کردید شما رو هیچ کس از معرکه بیرون حساب نمیکنه. شما عضو اساسی جامعه ما هستید و چقدر که گفتید پیشوای ملت ما همیشه در زبانشان و در یادشان فکر شما هست و من باور دارم که نه تنها ما بلکه همه عضو جامعه، همه قشرهای جامعه برای کمک شما، برای دستگیری شما، برای رهبران کردن شما همیشه تیار هستند. به دست آوردنی دنیا هنر نیست، به دست آوردنی دنیا هنر نیست. یکی را گر توانی دل به دست آر، ثبت نام خویشتن در سنگ خارا شرط نیست. زنده آن نامی که در دلهای مردم جا بود. برخیستانیم سر خود به پای دوست، جان را فدا کنیم که صد جان فدای دوست. در دوستی ملاحظه مرگزیست نیست. دشمن به از کسی است که نمیرد برای دوست. دشمن به از کسی است که نمیرد برای دوست. توی نوری دو چشم مانم پدر جان، عزیز و بهترت جانم پدر جان. عزیز و بهترت جانم پدر جان. درختی عمری من پربار کردی، کلیدی بختی تا بانم پدر جان. کلیدی بختی تا بانم پدر جان. پدر جان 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 جان، عزیز و بهترت جانم پدر جان. چو از خردی نمودی بر کمالم، همه آن مهنتت دانم پدر جان. چو از خردی نمودی بر کمالم، همه آن مهنتت دانم پدر جان. به هر جای روم در پیش رویم، توی خورشیدی تا بانم پدر جان.
پدر جان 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 عزیز و بهتر از جانم پدر جان قسم با نام پاک تا حیاتم وطن گل گل شکوه فانم پدر جان وطن گل گل شکوه فانم پدر جان نمایم خدمتی خلق و وطن را همیشه من زویج دانم پدر جان نمایم خدمتی خلق و وطن را همیشه من زویج دانم پدر جان پدر جان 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 عزیز و بهتر از جانم پدر جان پدر جان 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 عزیز و بهتر از جانم پدر جان عزیز و بهتر از جانم پدر جان این صحبت ما باز ادامه می‌یابد باز در نوبت‌های آینده با گروه هنری ان شاءالله آمده خدمت شما رو به جا می‌آوریم. حس کردم که یک درد در دلم بود. دلم برآمد. صحبت خیلی گرم و صمیمی و خاطرمان بود. نه تنها طلبشاه بلکه دیگر پدرانی که در این مکان استقامت میکنند و تشنه دیدار نزدیکترین شخصانند از سروده‌های محمد علی ایوبی که با سوز و گداز ایجاد شده است و درمان بخش درد دل آنها بود حلاوت بردند و مدت 2 ساعت این هنرمند در حلقه آنها بود. در هفته‌های نزدیک ماه‌های نزدیک آمده با آنها با گروه کلان کنسرتی با گروه هنرمندان منطقه قران‌تپه ولایت ختلان آمده خدمت این مردم به جا بیاریم و چطوری که در اولی صحبت گفته بودیم به دست آوردن دنیا هنر نیست یکی را گر توان دل به دست آورد. این خوشخبر باز تمامی باشندگان خانه اینترنت را که در حسرت خرسندی و شادی هستند باز روح بلد نمود و انتظار آنند که روز وحدت ملی را با بهترین برنامه‌های فرهنگی پیشواز خواهند گرفت.